امشب در 24 تغییر در برنامه اسرائیل در حمله به جمهوری اسلامی. I hope Iran is getting the message very clearly from not just from us but from other countries directly. وزیر خارجه آمریکا میگه امیدوار تهران متوجه باشه که در صورت حمله بیشتر به اسرائیل منافعش به شکل اساسی به خطر میفته. آیا اگر موتور عملیات زمینی روشن شود میتواند از مقیاس عملیات بیت المقدس ما در سال 61 بگریزد؟ و تهدید فرمانده کل سپاه پاسداران به آغاز حمله زمینی علیه اسرائیل. حسین سلامی میگه سامانه تاد در برابر موشک‌های ایران قدرت محدودی داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. روزنامه تایمز بریتانیا نوشته اسرائیل پاسخ به حمله موشکی جمهوری اسلامی رو بعد از درز اسناد آمریکا درباره این حمله به عقب انداخته. بنا به این گزارش اسرائیل نگران جزئیات افشا شده از برنامه‌ریزی نظامیش بتونه به جمهوری اسلامی در پیشبینی الگوهای این حمله کمک کنه. تایمز نوشته اسرائیل یک برنامه جایگزین تهیه کرده که قبل از اجرا به شبیه‌سازی‌های دقیق نظامی نیاز داره. در همین حال شرکت هواپیمایی قطر ایرویز گفته با توجه به شرایط منطقه تمام پروازهاش رو به ایران و لبنان به حالت تعلیق قرار برده. همکارم آرش علایی از کنگره با ماست. آرش، با این گزارش تایم شروع بکنیم و برنامه پاسخ احتمالی اسرائیل به ایران که به نظر میرسه بعد از این افشاگری‌های اسناد آمریکایی به تحقیق افتاده. ببینید، پاسخی که قرار است اسرائیل بده است که همینجور مدت هاست طول کشیده است. مسئله اصلی این است که اسرائیل عجله‌ای هم ندارد بخواد پاسخ بدهد به جمهوری اسلامی. فعلا تهدیدات نزدیکتری وجود دارد به مرز اسرائیل. مسئله حماس هست، مسئله حزب الله هست، اون هم موشک‌هایی که اونجا دارن. جوری که الان به حزب الله حمله می‌کند اسرائیل در عمق خاک لبنان و گزارش‌های دیگری که ما می‌شنویم که اون افرادی که پیکارجویان حزب الله هستند در حال فرار هستند، از ترس کشته شدن به خاک سوریه عقب نشینی میکنند، به کشورهای دیگر فرار میکنند. فعلا اسرائیل مشکلات دیگری دارد. اون بخشی که شما اشاره کردید در مورد دوتا مدرک محرمانه‌ای که فعلا در مطبوعات مطرح است، درس کرده است از جاسوسی آمریکایی ها از اسرائیلی ها که به نظر میاد از عکس های ماهواره‌ای به نتایج رسیدن راجع به نوع اون مانورهای نظامی که داشتن برگزار میکردن. به نظر میاد مانورهای نظامی بخشش سوختگیری مجدد بوده است، بخش عمده ایش به آرایش هواپیماهای جنگنده اسرائیلی باز می‌گردد، به نوعی از موشک‌های کروز که به نوع موشک راک معروف هستند باز می‌گردد. موشک آمریکایی است، بالستیک میان برد، مدت هاست از آمریکایی‌ها دریافت کردند. ولی در این حال دولت بایدن می‌خواد نشون بدهد که با اسرائیلی‌ها روی یک صفحه هستند، با هم توافق دارند و این بخشی از صحبت‌های آقای بلینکن بود در ادامه سفر خودش به منطقه خاورمیانه که به قطر رفته بود. بخش‌های از صحبت‌های انتونی بلینکن وزیر امور خارجه در قطر گوش کنید. در مورد ایران البته که ما نگران توان بالقوه گسترده شدن جنگ هستیم، به خصوص بعد از اینکه ایران حمله دوم خودش رو همین چند روز پیش با موشک‌های بالستیک به اسرائیل به عمل آورد. آمریکا دفاع میکنه از حق اسرائیل در دفاع از خودش. آمریکا تاکید میکنه از حق اسرائیل در دفاع از خودش و ما با اونها هماهنگی نزدیک خواهیم داشت تا تلاش‌های آینده ایران رو بتونیم مانعشون بشیم و اطمینان حاصل کنیم که هر حمله از جانب ایران منجر به افزایش و شدت گرفتن چرخه خشونت نشه. و داستانم این است که وقتی شما دارید نگاه میکنید به این مسئله درز اطلاعات محرمانه ایالات متحده، جمهوری خواهان به شدت نگرانش هستند. از مایک جانسون رهبر
اکثریت در مجلس نمایندگان گرفته تا سناتورهای مختلف تا آقای ترامپ پشت سر هم داره راجعش صحبت میکنه. در این چند روز گذشته میگه اطلاعات اسرائیل رو درز دادند، حیثیت آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا رو زیر سوال بردن. دموکرات‌ها از اونور اصلا علاقه ندارن راجع به اینجور حرفا صحبت کنن، فقط میگن ما در این مورد تحقیق میکنیم، در صورتی مدت هاست که ما میدونیم مخصوصا در زمینه جمهوری اسلامی دموکرات‌ها نقاط ضعفی دارن. اگر یادتون باشه فرستاده ویژه وزارت خارجه در امور ایران رابرت ملی یکی از اتهاماتی که بهش مطرح هست درز دادن اخبار و یک سری از مدارک محرمانه بوده است. بار اولی نیست که اتفاق میافتد. در این حال دموکرات‌ها به جایی که بخواهند به این مسئله اذعان بکنند یا حداقل سعی کنند راه چاره‌ای براش پیدا بکنند، به دنبال اتهام زدن به دولت ترامپ هستند یا به دم و دستگاه ترامپ یا به کمپین ترامپ. یک سری ادعاهایی که بعضی از افراد علیه ایشون مطرح میکنن بیشتر توجه میکنن، مخصوصا به این ادعای اخیری که جدیداً میگویند آقای ترامپ گفته است من ژنرال هایی میخواهم شبیه ژنرال های هیتلر. دموکرات‌ها الان تمام حواسشون به اونهاست و به نظر میاد هم تا حدی نگران هستن در انتخابات. مسئله اسرائیل، مسئله درز اخبار، مسئله که چگونه از اسرائیل حمایت کنن، مسئله این که الان در خاورمیانه چه اتفاقاتی خواهد افتاد و دموکرات‌ها با ترس دارن به سمتش میروند. نگران گسترش تنشن، نگران حمله به تأسیسات نفتی، نگران 1001 اتفاق دیگر که به نظر میاد دولت بایدن در اونها هیچ نقشی ندارد و هیچ اهرم فشاری هم ندارد بر دو طرف بگذارد. خیلی خیلی ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه هم از اورشلیم به ما پیوسته. پیش از هر چیزی اینو ازتون بپرسم آقای امیر که چقدر خریدار این گزارش تایمز هستید که اسرائیلی‌ها به خاطر این درز اطلاعاتی عملیاتشون رو به تعویق انداختن؟ بله ببینید، پیش از این باید بگم که امشب آخرین شب عید سوکوت، عید سایبان هاست و امروز روزی بود که طبق تقویم یهودی که حماس حمله کرد و اون جنایات رو انجام داد. فردا تعطیلات به پایان میرسه، فردا جمعه است، بعدش شنبه است و یکی از عواملی که اسرائیل نخواسته که این حمله رو انجام بده این است که در 8 روز عید مردم اسرائیل این امکان رو داشته باشن که شادی بکنن، استراحت بکنن. نیروهای ذخیره اسرائیل که بسیار سخت کوشیدن اعیاد رو در کنار خانواده‌های خودشون بگذرانن و غیره. من به عوامل دیگر اشاره خواهم کرد ولی برمیگردم به پرسش شما. این آنچه که افشاگری شده زیان چندانی به اسرائیل و شیوه حمله به ایران وارد نمی آوره و تقریبا میتونم بگم که هیچ چیز تازه‌ای در اون وجود نداشته. مسلمه که وقتی که اسرائیل خودش رو آماده یک حمله میکنه هواپیماهاش رو، موشکهاش رو و غیره اینا رو آماده میکنه. سوختگیری هم که امر سری نیستش. مسلمه که برای رفتن و برگشتن فاصله 1400 کیلومتری هواپیماهای اسرائیلی باید سوختگیری بکنن. این جریان سوختگیری بارها در حریم هوایی دریای مدیترانه تمرین شده، حتی در کشورهای جنوبی اروپا ساحل دریای مدیترانه اسرائیل اینا رو امتحان کرده و غیره. بنابراین این عامل اصلی نیست. یه عامل دیگر که اشاره کردم تعطیلات بود که نمیخواستن که شادی مردم به هم بخوره، چون انتظار این است که در لحظه که اسرائیل حمله رو شروع بکنه موشک‌های ایران هم به سوی اسرائیل به پرواز در خواهد آمد و این زندگی رو در اسرائیل مختلف خودتون هم همچین تصوری دارید آقای امیر که به محض واکنش اسرائیل ایران دوباره موشک پرانی کنه؟ این احتمال کاملا وجود داره. ایران تا اونجایی که منابع خبری رو من پرسیدم و پاسخ گرفتم، ایران هم موشک‌های خودش رو برای حمله به اسرائیل آماده کرده و تدارکات دیگری هم دیده که و این احتمالی است که اسرائیل نمیتواند نادیده بگیره. و دوباره تکرار میکنم، هر روز که بگذرد به سود اسرائیل و هر روز که بگذره جنگ روانی علیه رژیم ایران و فروپاشی و فروریختگی حکومت در داخل ایران بیش و بیشتر میشه. الان ما با مشکلات بسیار عدیده‌ای در حکومت ایران روبرو هستیم
و حکومت پول نداره و نمیتونه که حتی عادی ترین مایحتاج عمومی رو تامین بکنه. قطع پروازها به ایران زیان سنگینی وارد میکنه. عوامل دیگری هم هست که باید در نظر گرفته بشه و اون مثلا روزی است که به خانه شخصی نخست وزیر اسرائیل تعرض شد. من تردیدی ندارم که فردای روزی که این اقدام انجام گرفت و آسیب جزئی وارد کرد، اسرائیل یک هدف به هدفهای نظامی خودش برای حمله به ایران افزود و اون آسیب رساندن به نمادهای حکومتی و نظامی و حکومتی در داخل ایران. حالا این جمله رو شما هر طور که میخواید تعبیر و تفسیر بکنید و خیلی تعبیر سختی نیست آقای امیر. به نظر میاد که حرفی که دارید میزنید اشاره به بیت خامنه ایه. من نمیدونم. بیت خامنه ای اولا فایده نداره به خاطر ایشون در بیت خودش نیستش. ایشون هر 3-4 روز یا هر هفته جای سکونتش رو عوض میکنه. ولی اجازه بدید که این رو خود مقامات اسرائیلی تشخیص بدن و ترتیب بدن. در پایان ولی به عنوان کسی که هم اسرائیل خوب میشناسید، هم جغرافیای منطقه رو، هم روابط سیاسی رو سالهاست روزنامه‌نگار هم بودید، واقعا فکر میکنید که رئیس یک حکومت رو اسرائیل بزنه؟ چون واقعا در عرف بین الملل یکی از اون خطوط قرمزی که به ندرت کشورها دست کم در قرن 20 به این ور ازش عبور میکنن. من یه علت دیگری رو اقامه میکنم و اون این است که وقتی اگر خامنه‌ای حذف بشه بلافاصله سپاه پاسداران جاش رو خواهد گرفت. یعنی حکومت ایران نظامی‌تر، سرکوبگرتر، بی‌رحم‌تر و قاطع‌تر عمل خواهد کرد. این به سود اسرائیل نیست. ولی بعدم توجه کنیم به هر حال توان اسرائیل، توان تهاجمیش محدوده. فاصله بین 1200 تا 1600 کیلومتره و موضوعی که ما هنوز نمیدونیم این است که آیا عربستان سعودی اجازه خواهد داد که هواپیماها از حریم هوایی اون کشور عبور بکنن. من از چند نفر نظامی با سابقه این پرسش رو مطرح کردم و پاسخشون این بود که کی به رضایت یا عدم رضایت عربستان توجه خواهد کرد؟ هواپیماها هر کاری که دلشون بخواد خواهند کرد. ولی اگر همچنین بخوان بکنن، چون هواپیما رادارگریز هست، باید با موافقت کامل ایالات متحده باشه و این است که فکر میکنم یه هدف دیگر هم به هدفها افزوده شده. مسئله دیگر این بود که سامانه ساد در اسرائیل برقرار بشه، نصب بشه و تمرین بکنن. در انتظار دومین سامانه بودیم که من خبر ندارم در راه یا در راه نیست و از همه مهمتر یا شاید یکی از علل این است که دفاع پشت جبهه اسرائیل میخواست که آمادگی بیشتری داشته باشه برای نجات جان مردمی که ممکنه مورد هدف موشک‌ها قرار بگیرن. تردیدی نیست که حکومت ایران اگر اول بار 300 تا دوم بار 191 فرستاد، این دفعه سعی خواهد کرد که هزاران رو بفرسته و هر اندازه هم که سیستم ضد هوایی اسرائیل از ساد آمریکایی تا خدس 4 و خدس 3 و فلاخن داوود و گنبد آهنین هر اندازه هم که تلاش بکنن نمیتونن 100% این موشک‌ها رو شکار بکنن و 1% معینش مثلا بین 5% تا 10% یا 12% ممکنه رخنه بکنه به داخل اسرائیل و به مردم آسیب برسانه. به این جهت در هفته‌های اخیر دفاع پشت جبهه اسرائیل با تلاش گسترده سعی کرده است که ترتیباتی بده که تا آنجایی که ممکنه جان مردم غیر نظامی در اسرائیل از خطر ایمن باشه. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم.
رهبر جمهوری اسلامی توانایی‌های کشور رو قوی‌تر از زمان جنگ ایران و عراق توصیف کرده و خواهان فعالیت‌های تبلیغی و آماده‌سازی افکار عمومی برای شرکت در جنگ شده. علی خامنه‌ای گفته جمهوری اسلامی 100 برابر نسبت به زمان جنگ قوی‌تر شده، اما اضافه کرده فقط حضور در میدان نظامی کافی نیست و باید به گفته او بر روی دلها، فکرها و جهتگیری‌ها هم کار موثر انجام داد. در همین حال حسین سلامی فرمانده کل سپاه پاسداران با اشاره به عملیات‌های جنگ ایران و عراق اسرائیل رو به آغاز عملیات زمینی تهدید کرده. سلامی گفته در صورتی که موتور عملیات زمینی روشن بشه اسرائیل با عملیات شبیه به عملیات بیت المقدس جمهوری اسلامی در سال 1361 روبرو میشه. به رژیم صهیونیستی این آدرس را می‌دهیم: به عملیات فتح المبین و بیت المقدس ما نگاهی بیاندازد، ببیند آیا میتواند در مقابل یک فتح المبین دیگر بایستد؟ آیا اگر موتور عملیات زمینی روشن شود میتواند از مقیاس عملیات بیت المقدس ما در سال 61 بگریزد؟ جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی و فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا به ما پیوستن. آقای ندیمی، واقعا فراتر از رجزخوانی آیا میشه تصور کرد که جمهوری اسلامی دست به عملیات جنگی زمینی علیه اسرائیل بزنه؟ اصلا چنین ظرفیتی رو چه در جنوب لبنان چه در جنوب غربی سوریه در دست داره سپاه پاسداران؟ چنین تصوری واقعا بسیار سخت هستش که ایران این توانایی داشته باشه از نظر زمینی بتونه این مسافت به این طولانی رو از ایران شروع بکنه، زیر چشم اطلاعاتی ایالات متحده و اسرائیل و از عراق عبور بکنه، از مسیر جاده های عراق که چندان هم مناسب نیست و برسونه خودش رو به مرز سوریه و در اونجا یک مسیر لوجستیکی بسیار پیچیده هستش. ببینید در شرق سوریه وضعیت جاده ها به هیچ وجه مناسب نیست و اگر تصور بکنیم که این کار رو بدون مقاومت هوایی اسرائیل بخواد انجام بده و همینطور آمریکا که در عراق و در سوریه به ویژه پایگاه تنف یکی از مسئولیت‌هایی که داره اینه که مراقب تحرکات حکومت اسلامی و نیروهای نیابتی و سپاه قدس در شرق سوریه هستش. خیلی عجیبه، چنین چیزی به هیچ وجه امکان نداره، به خاطر اینکه در سال 1973 وقتی که ارتش‌های سوریه و مصر به صورت هماهنگ تصمیم میگیرن که به اسرائیل حمله بکنن و نیروهای زمینی خودشون رو آماده میکنن، اسرائیل یک اقدام خیلی موثری انجام میده و نیروهای اونها رو در نیروهای مصر رو در صحرای جنوب و همینطور نیروهای سوریه رو در بلندی گولان مورد حمله هوایی قرار میده. درسته پدافند سوریه و مصر تعداد زیادی از هواپیمای اسرائیل رو سرنگون کردن، ولی در نهایت این اسرائیل بود که موفق شد جلوی تهاجم زمینی سوریه و مصر رو از جنوب و شمال بگیره. در سوریه خیلی مؤثر عمل کرد و تانک‌های تعداد بسیار زیادی از تانک‌های سوریه رو نابود کرد. در شرایط فعلی بسیار وضعیت برای اسرائیل آسان‌تر هست به خاطر اون استیلای اطلاعاتی که بر محورهای فرضی ایران داره از عراق و سوریه و قبل از اینکه این نیروها حتی به مرزهای لبنان برسن یا به بلندی‌های گولان برسن چیز زیادی از اونها باقی نمیمونه. از طرف دیگه ایران همین توانایی لوجستیکی رو نداره که تعداد مورد نیاز تانک و خودروهای زرهی رو بر روی خودروهای تانک بر سوار بکنه و اونها رو از این مسیر چند هزار کیلومتری به عبور بده از جاده‌های نامطمئن، جاده‌هایی که هیچ تجربه‌ای برای عبور زمینی از روی اونها نداره، هیچ مانوری انجام نداده، هیچ امکانات پشتیبانی لوجستیکی در مسیر براشون وجود نداره و مگر که بخواد به شیوه داعش این کارو بکنه، بر روی وانت‌های تویوتا پیکاپ با تیربارهای سبک بخواد به این مسیر رو نیروهای خودش رو برسونه به مرز لبنان و گولان که اون هم
خیلی راحت میتونه در مقابل بمباران‌های اسرائیلی به ویژه بمب‌های خوشه‌ای تلفات بسیار قابل توجهی بده و آنچنان هم امکان پدافندی نداره که بتونه همراه با این لشکرکشی و این ستونکشی زمینی همراه بکنه خودش رو تا بتونه یک پوشش هوایی محدودی، پوشش پدافند هوایی محدودی به وجود بیاره. از نظر عملیاتی چنین کاری تنها زمانی ممکنه، همونطور که عرض کردم، یک توانایی لوجستیکی بالا وجود داشته باشه و این شامل تعداد زیادی تانکبر هستش، تانک‌های موثر، و که بتونن با پوشش پدافند هوایی متحرک خودشون رو کم کم در یک مسیر لوجستیکی جلو ببرن و تصور بکنن که میتونن حداقل برتری هوایی رو با طرف مقابل به چالش بکشن و با اون مقابله بکنن. تازه در شرایط فعلی امروزی که درون ها نقش بسیار زیادی در جنگ های زمینی پیدا کردن، این ستونکشی زمینی در مقابل درون های تهاجمی و همینطور درون های یک طرفه که خودشون رو میکوبن به خودروها و ستون های زرهی چندان نمیتونه دوام داشته باشه. آقای رجبی، متوجه هستم که رجزخانی و جنگ روایت‌ها بالاخره بخشی از بازی هست، اما حرفای آقای سلامی خیلی با عقل سلیم جور در نمیاد. همونطور که آقای ندیمی هم اشاره کرد، از نظر لوجستیکی نمیشه تصور کرد که چطور ممکنه ایران بخواد نیروی زمینی به اسرائیل اعزام بکنه، چه از طریق زمین به قول آقای ندیمی اگر از مرز عراق و سوریه بخواد تا به اونجا برسه. بالاخره یک جغرافیای بسیار پهناور هست و اسرائیلی‌ها حدس بر این هست که طبیعتاً در مسیر میتونن اونها رو منهدم بکنن، چه از نظر دریایی هم به نظر نمیرسه که ایران چنین ظرفیتی رو داشته باشه. بنابراین چرا چنین اظهاراتی رو میگه؟ درود بیکران. ببینید، واقعیت اینه که خیلی حرف سلامی با همه موقعی که خیلی چرت پرت میگه، این دفعه یه کاری که واقعا دنبالش هستن. اینی که حالا واقعا با عقل سلیم نمیخونه یه بحث دیگه است. خب خیلی کاراشون با عقل سلیم نمیخونه. همین سلامی کرونا یاب گرفته بود دستش، اما واقعا دنبال این کار هستن. قبل 7 اکتبر هم دنبال 7 اکتبر هم همین کارو میکردن، موقعی که اومدن یه گروهی زدن به نام تحریر جولان، آزادی جولان، که از گروه‌های عراقی تشکیل شده. قبلترش توی قنیطره اومده بودن، خیلی تونل زده بودن، کارهای زیادی رو انجام دادن. اصلا لشکر امام حسین درست شده برای اینکه یک روزی اونها وارد زمینی یعنی از جولان وارد بشن. حزب الله لبنان همینطور. حتی خیلی میگن که این 7 اکتبر یک برنامه‌ای بود که قبلتر حزب الله اصلا چیده بود، بعداً تغییر کرد. پس جمهوری اسلامی دنبال اینه که یعنی آرزوش اینه. آیا این که واقعا با عقل سلیم میخونه؟ خب بیشک نمیخونه. تا الانش هم یکی از مشکلات اینها دلایل فنی نیست که حالا آقای ندیمی هم گفتن به درستی، یکی از چیزایی که جلوشون رو میگیرون دلیل فنی نیست، به دلیل اینکه الان سوریه است که موافقت با این کار نکرده به خاطر روابطشون. اونها بیشتر به این فکر میکردن که خب 50 الی 100 هزار نفر الان حداقل تو دیر و زور و جاهای مختلف اینا الان نیرو پخش کردن. خیلی از چیزهایی که به اسم کمک‌های انسانی میره برای لبنان و اینها، خیلی هاشون میره به سمت آمادگی. اینها مثلا با آتش زیادی، با پهپادها، با موشک‌ها بتونن مثلا یک حمله سرعتی بکنن به جولان. اما الان مطرح کردن این مسئله برای سلامی اینه که به نظرم میخواهد که این نیست که واقعا جمهوری اسلامی میخواد الان این کارو کنه. گفتم این برنامه رو داشته، قبلا هم داشته، برنامه‌ریزی هم کرده، اما اینی که واقعا نمیتونه انجام نده، حالا باید کارشناسان نظامی بگن. اما مطرح کردنش الان به خاطر نیست که واقعا جمهوری اسلامی این گزینه رو داره، به خاطر اینه که میخواهد یک چیزی به اون گزینه‌های پاسخش اضافه کنه، چون گزینه پاسخی وجود نداره. از اون ور اسرائیل خب گزینه‌های پاسخ مختلف داره، میگه من قدرت عملیاتی دارم داخل ایران، از اون ور مثلا قدرت سایبری هست، موضوع پیجرها که اصلا یه مدل جدید جنگ شروع شده، اون موضوع جنگنده‌های بزرگ، کشتی‌های بزرگ. خب جمهوری اسلامی در نهایت چیکار میخواد بکنه؟ 150 تا موشک رو میخواد بکنه 200 تا 250 تا و اونها جلوش میگیره. به نظرم به خاطر اینکه بخواد بگه که نه ما هم مثلا کارهای دیگه میتونیم بکنیم، میاد این موضوع رو مطرح میکنه. ولی اگه جمع حرفا رو ببینیم، من حرفای جعفری رو مهمتر از حرفای سلامی میبینم. به اینه که اگر حالا یعنی صحبتش معضلش این بود که حالا یه پاسخ ضعیف میده و اینها، یعنی فکر میکنم خود
جمهوری اسلامی واقعیتا اینه که دنبال اینه که اسرائیل حالا پاسخ ضعیفی بده، اما جمهوری اسلامی خودش هم مستقیم وارد نشه، حتی اون زمینی هم خودش بازم تو اون فکرش دنبالش نیست، از نیابتی ها استفاده کنه. آقایان لطفاً با اون بمونید. میخوام یه تیکه دیگه از حرفای سلامی رو پخش بکنم. فرمانده کل سپاه پاسداران در همین سخنرانی در این حال از لزوم آمادگی برای شرایط جنگی هم گفته و به اسرائیل هشدار داده که به سامانه دفاعی گنبد آهنی و سامانه تاد آمریکا اعتماد نکنه. رژیم صهیونیستی اجازه حیات نخواهد یافت، او شایسته حیات نیست. این رژیم پوسیده است، فرسوده است، به چند پرتابگر موشک‌های ضد موشک تکیه کرده است. فکر می‌کند این پرتابگرها چه تادها و چه پیکانها نجات بخش یک رژیم از یک نبرد وسیع خواهند بود. او قطعاً اشتباه می‌کند. همانطور که در وعده صادق 2 اروها، پیکانها از کار افتادند، تادها هم از کار خواهند افتاد. باز هم به آنها میگوییم به این لوله های تاد اعتماد نکنید، اینها محدودند، به قدرت محدود تکیه کرده اید، تمام می شود. آقای ندیمی، حالا برخلاف اون یورش زمینی در این مورد شاید بیشتر بشه به جزئیات پرداخت. میگه که اینها محدود هستن، اشارش به سامانه دفاعی آمریکایی تاد هست. چقدر واقعا از نظر علمی و نظامی درست از حرفای او؟ آیا این سامانه تاد اگر دومیش هم به دست اسرائیل برسه میتونه واقعا به شکل معنادار مانع از رسیدن موشک‌های به خصوص بالستیک جمهوری اسلامی بشه؟ خب سایت تاد که در مناطق مرکزی نزدیک پایگاه نواتیم مستقر میشه احتمال زیاد، طبیعتا میتونه یک محدوده قابل توجهی از مناطق مرکزی اسرائیل رو تحت پوشش خودش قرار بده. هر آتشبار تاد میتونه تا بین 6 تا 8 پرتابگر داشته باشه، در حالت معمول تا 48 موشک میتونه آماده شلیک داشته باشه و یک خدمه ماهر که خدمه این ارتش آمریکا همراه این سیستم هستند و اونو به کار میبرن، میتونن با سرعت به نسبت قابل توجهی در صورتی که تمام موشک‌ها به سرعت مصرف بشه مجددا اونا رو بارگذاری بکنن، آماده شلیک مجدد بکنن. اشاره فرمانده سپاه روی برتری عددی این نیروی تهاجمی موشک‌های خودشون هست نسبت به تعداد موشک‌هایی که در مقابل اونها دفاع می‌کنند از حریم هوایی اسرائیل و این یک واقعیتیه که تعداد مهاجم همیشه میتونه بالاتر باشه و اینجا البته ما فقط صحبت از تاد نمی کنیم، ما اینجا صحبت از کل شبکه پدافندی چند لایه اسرائیل می کنیم که بارها در سالهای اخیر با سیستم های همین موشک های تاد آمریکایی تمرین کردن و سعی کردن که هماهنگ باشن، یک پارچه بشن، با هم لینک بشن به اصطلاح و تبادل اطلاعات بکنن. سیستم پدافندی SM-3 یا ایجیس که در تعدادی از ناوشکن‌های آمریکایی در منطقه وجود داره و اونا هم مسئولیت دفاع از اسرائیل رو در شرایط جنگی خواهند داشت، به طور کامل با تاد هماهنگ هستند و اینا میتونن از داده های همدیگه برای پیدا کردن، رهگیری و قفل کردن و شلیک موشک استفاده بکنن. از قبل هم در اسرائیل یک سایتی هست، یک سایت محرمانه‌ای هست که البته در رسانه‌ها صحبتش شده، سایت به اسم سایت 105 که یک رادار TPY-2 که از همین نوع رادار سیستم موشکی تاد هست در اونجا از قبل مستقر بوده و برای دفاع از حریم هوایی خود ایالات متحده در مقابل تهدیدات موشکی کشور منطقه مورد استفاده قرار گرفته تا حالا و از حالا هم میتونه در خدمت سیستم پدافندی تاد آمریکایی باشه و یک رادار TPY-2 هم در ترکیه هستش که اون هم میتونه اطلاعات مربوط به موشک‌های ایران رو به این سیستم بده. بنابراین در مجموع میتونن تعداد قابل توجهی از موشک‌های ایران رو رهگیری بکنن و
باش مقابله بکنن تا از نظر کارایی و شانس نابود کردن هدف بهترین شانس در بین سیستم‌های موجود داره و تا حالا هم سابقه رزمی که در امارات داشته کاملا موفق بوده در مقابل موشک‌های حوثی. میتونه با توجه به اینکه آمریکایی‌ها خودشون استفاده میکنن بسیار مؤثر باشه. ولی خب بله اگر ایران بتونه به تعداد خیلی زیادی موشک شلیک بکنه احتمال اینکه اشباع بکنه پدافند حتی سیستم تاد رو هم وجود داره. ولی این نکته باید نظر داشت که خود ایران هم به هر حال تعداد موشکاش نامحدود نیست و تعداد پرتابگرهای اون به طور مشخص نامحدود نیست. به گفته ژنرال مکنزی که فکر می‌کنم اطلاعات بیشتر از من داشته باشه، ایران بیشتر از 250 لانچر موشک نداره که اگه به اون یه تعدادی از لانچرهای ثابت رو اضافه بکنیم در مجموع شاید ایران نتونه بیشتر از 300 یا 350 موشک در هر موجی در هر حمله شلیک بکنه. آقای رجبی کوتاه بفرمایید زمانبندی این بخش از حرفای سلامی که میگه اسرائیل سزاوار زنده بودن نیست، در حالی که وزیر خارجه جمهوری اسلامی کشور به کشور داره میره در تلاش برای کاهش تنش، هم سیگنال جالبی به جهان نمیفرسته. ببینید خیلی سریع بخوایم بگیم، فرمانده‌های نظامی عموماً تو دنیا باید اول یه پیام اطمینان به مردم یک کشور بدن که جنگ نمیشه، به اقتصاد بدن که الان مثلا جنگ نمیشه، خیلی نریزید به هم، یا اگه جنگ میشه ما میتونیم دفاع بکنیم. اول اینکه واقعاً حرفای فرمانده‌های نظامی جمهوری اسلامی داره اولا سیگنال، بهترین سیگنال به خود داخل میده. این نکته اولشه. توی مسائل بین‌المللی دنیا میدونه که وزیر امور خارجه هیچ کار از سپاه کسان دیگر انجام میشه، اما این چیزی که فکر میکنم اینها میخوان پیام مثلا قدرت ارسال بکنن، برعکس برای دنیا پیام منفی تعبیر میشه، به دلیل اینکه اونها میدونن که عراقچی بدون دستور خودش نمیره. با دستور علی خامنه ای این کشور به اون کشور داره التماس میکنه که جلوی اسرائیل رو بگیرن. اون موقع اونها دیگه حرف سلامی رو به عنوان یه تهدید نمیخونن، بلکه میفهمن که جمهوری اسلامی در پشت پرده درخواست اینو داره که دوباره معادله رو به قبل برگردونه. معادله قبل هم اینه که درگیری غیر مستقیم، درگیری منجمد بین نیروهای نیابتی و اسرائیل. جمهوری اسلامی میخواهد از این معادله مستقیم با اسرائیل کنار بکشه و همه تلاشش، چه تهدیدش چه ارسال عراقچی، به اینه که این معادله‌ای که الان جمهوری اسلامی اسرائیل رو به معادله قبل که نیابتی ها با اسرائیل به اونجا برگردونه. آقایان جابر رجبی و فرزین ندیم، ممنونم از هر دوی شما. همزمان با دیدار دیروز مسعود پزشکیان و محمد بن زاید رئیس دولت امارات متحده عربی در حاشیه نشست سران بریکس در کازان روسیه، وزرای خارجه ایران و امارات هم به صورت جداگانه با هم دیدار کردند. عباس عراقچی گفته برخی اختلاف نظرها از جمله درباره جزایر سگانه ایران در خلیج فارس در این دیدار مورد بحث قرار گرفته. علیرضا تنگسیری فرمانده نیروی دریایی سپاه هم گفته این جزایر از قدیم به نام ایرانه و امارات نباید اجازه بده به گفته او دشمنان درباره اون فرافکنی کنند. در همین حال گروه همبستگی ملی برای ایران هم اعلام کرده که در اعتراض به موضع اتحادیه اروپا درباره جزایر سگانه روز 26 اکتبر مقابل ساختمان اتحادیه در واشنگتن دی سی تجمع خواهد کرد. سیامک آرام تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای آرام، چه هست هدفتون از برپایی این تظاهرات در روبروی مقر اتحادیه اروپا در واشنگتن دی سی؟ مسئله جدی ما قبل‌تر هم وقتی همین شورای در واقع کشورهای خلیج فارس با روسیه در واقع مذاکراتی رو داشتن، هم یک تجمعی رو سال گذشته 26 جولای در مقابل سفارت روسیه گذاشتن. البته موضع روسیه متفاوت بود با این موضع خطرناکی که اخیراً در این بیانیه گرفته شده. موضع روسیه این بودش که این به دادگاه در واقع دادگاه لاهه بره. موضع چین هم این بودش که با مذاکرات و در واقع گفتگو حل بشه. اما موضعی که الان اتحادیه اروپا همراه با این شورا اعلام عمومی کردن اینه که اون جزایر رو در واقع اشغالی اعلام کردن که این موضع بسیار خطرناکه. موقعیتی که جمهوری اسلامی ایران رو سرزمین
ایران رو و مردم ایران رو الان درش قرار داده، موقعیتی که نمیشه سکوت کرد. هر کدوم از ما وظیفه داریم هر جای دنیا هستیم، به خصوص عزیزان ایرانی که در اروپا هستن، در بروکسل مقر و مرکز در واقع اتحادیه اروپا، لازم استش نسبت به این مسئله واکنش نشون بدن. ما هم به طبع در این شنبه اعتراضی رو به صورت پرفورمنس در مقابل ساختمان اتحادیه اروپا، دفتر نمایندگیش در واشنگتن دی سی خواهیم داشت. دیروز هم در واقع به صورت حضوری به اون ساختمان رجوع کردیم، نامه‌ای رو برای درخواست دیدار فوری با در واقع سفیر اتحادیه اروپا در واشنگتن دی سی رو به اونها ارائه دادیم و درخواست کردیم که این دیدار سریعاً برگزار بشه. تحلیل خودتون چه است؟ اروپایی‌ها تا اینجا کم و بیش سکوت کرده بودن در مورد این اختلاف بین ایران و امارات. چرا به نظرتون این تغییر رویکرد رو می‌بینیم در اونها؟ ببینید، حالا یه بخشی تغییر رویکرد اتحادیه اروپا است، به خاطر اینکه به هر حال مناسباتی که کشور ایران، رژیم حاکم بر ایران لازمه که مدافع منافع ملی کشور، منافع مردم باشه، اون فراموش شده. کشورهای دیگه طبعا دنبال منافع ملی خودشون هستن، اونا اهداف خودشون دنبال میکنن. تو این وضعیت بی‌نظمی و فاجعه باری که برای کشور ایران جمهوری اسلامی ایجاد کرده، یه طرف مسئله احتمالی جنگ هستش، نامناسباتش با کشورهای همسایه، با کشورهای عربی، با اکثر کشورهای دنیا، و هم نامناسباتش در داخل ایران، نارضایتی‌ها و اعتراضات نسبت به جمهوری اسلامی. همه اینا رژیم حاکم بر ایران تو موقعیتی قرار داده که فقط به بقای خودش رو دنبال بکنه. برای همین کشورهای دیگه که لابی مذاکرات، گفتگوهای روتین و معمولی خودشون رو با کشورهای دنیا، با جامعه بین‌الملل دارن، طبعا اونا اهداف خودشون دنبال میکنن. تو این پکیجی که توافقاتی که با اتحادیه اروپا داشتن، دو بندش مرتبط با ایران بوده، بندهای دیگه هم مرتبط با کشورهای دیگه بوده، مرتبط با مسائل دیگه بوده. اما اون بخش خطرناکش همونجوری که اشاره کردم، اون بخش اشغالی اعلام کردنه. به هر حال اتحادیه اروپا هم دنبال منافع کشورهای خودش هست، مسائل مختلف اقتصادی، مهاجران، و با کشورهای در واقع حاشیه خلیج فارس مذاکره میکنه، سعی میکنه منافع خودش دنبال کنه. از درون منافع این دو مجموعه 2 تا بند و 2 تا پاراگراف، یکی راجع به مسائل اتمی و یکی هم راجع به مسائل همین 3 جزیره از توش بیرون. به هر حال وظیفه همه ماست این جنبش اعتراضی زن زندگی آزادی تا حدود زیادی در جامعه بین‌المللی مسئله ایران و جدا بودنش از رژیم حاکم بر ایران رو تونسته به دنیا نشون بده. اما وظیفه ماست به صورت مستمر این رو مثل همین رجوع ما، مثل این تجمع، مثل به شکل‌های مختلف رجوع به دفاتر در واقع سفرا، نمایندگان اتحادیه اروپا یا کشورهایی که این مواضع رو میگیرن، لازمه که اینا به صورت مستمر ادامه پیدا کنه، چون منافع ملی مردم ایران با اون چیزی که جمهوری اسلامی در طی این بیش از 4 دهه دنبال کرده و لطمه زده. چون فقط هم مسئله این 3 جزیره نیست، مسئله دریای خزر، منابع و اختلافات مرزی، مسئله آب، چیزهای مختلفی هستش که در واقع جمهوری اسلامی با رفتار خصمانه و درگیرانه و ماجراجویی با کشورهای مختلف موضوعات منافع ملی رو زیر سوال برده و خدشه وارد کرده و ما وظیفه داریم که تا جای ممکن به هر شکلی داخل و خارج ایران از اون منافع در واقع حمایت کنیم و اونا رو سعی کنیم حفظ کنیم. ممنونم از شما سیامک آرام، مدیر گروه همبستگی ملی برای ایران، که قرار همین شنبه 26 اکتبر در روبروی ساختمان اتحادیه اروپا در واشنگتن دی سی تظاهراتی اعتراضی برگزار کنند. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، الان سال‌هاست که هر از گاهی به خصوص در نشست‌های اتحادیه عرب، بعضی اوقات در نشست‌های شورای همکاری خلیج فارس و الان می‌بینیم در پلتفرم‌های بزرگتری مثل نشست کشورهای حاشیه خلیج فارس با اتحادیه اروپا، این موضوع اختلاف ایران امارات بر سر جزایر سگانه مطرح میشه. میدونیم که امارات قبل از 1971 وجود خارجی نداشته، اسناد تاریخی زیادی نشون میده که این جزایر متعلق به ایران هست. چه هست مبنای اعتراض و ادعای اماراتی ها؟ یا واقعا یعنی اون گرایش ایرانی مونم حتی اگر کنار بذاریم، هیچ مبنای تاریخی وجود داره که بشه حرف اماراتی ها رو بهش توجه کرد؟
واقعیت این است که تمام اسناد بین المللی اینو میگه که تا قبل از اینکه اصولا بریتانیایی‌ها به خلیج فارس بیان، این سه جزیره در به اصطلاح تسلط حکومت مرکزی ایران بوده از زمان قدیم تا به زمانی که بریتانیایی‌ها اول قرن گذشته وارد خلیج فارس شدند و بعد از رفتن بریتانیا هم 1971 وقتی که ارتش شاه به این مناطق رفت، با شارجه، یکی از این 7 اماراتی که بعدها یعنی در همون موقع امارات متحده عربی رو تشکیل دادن، قرارداد بستن و شارجه به اصطلاح در اون قرارداد توافق کرد که ایران حق داره اداره جزایر رو به عهده بگیره و ایران حق داره حتی در اونجا نیرو داشته باشه. اینکه بعدها امارات متحده عربی آمده و این رو مطرح کرده، شاید به علت اینکه میگه ما میراثدار قدرت استعماری بریتانیا هستیم، ما بعد از اینکه بریتانیا از اون منطقه رفته به وجود اومده و چون بریتانیا بر این سه جزیره حکومت داشته یا تسلط داشته در زمان حضورش در خلیج فارس، ما هم که میراثدار به اصطلاح استعمار نیروهای بریتانیایی هستیم، این سه جزیره متعلقه به ما هست. در حقیقت صرف نظر از اینکه این حالا این استدلالات درست باشه یا غلط باشه، صرف نظر از اینکه استدلالات تاریخی ایران درست باشه یا غلط باشه و احتمالاً محکمه‌های جهان به نفع ایران رأی خواهند داد و صرف نظر از اعتراضاتی که در جهان میشه، هم بخش شما الان نشون دادید، من فکر می‌کنم یک مسئله بسیار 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 مهمتری در میان هست و اون که چرا الان داره تبدیل به یک مسئله بسیار بزرگی میشه و چرا آقای تنگسیری فرمانده نیروی دریایی ایران امروز رفته اونجا و این سخنرانی عجیبو کرده و چرا یک باره همه، چون این مسئله روسیه مطرح کرد، تقریبا به نفع امارات حرف زد، چین به نفع امارات حرف زد، قبلا هم بوده این مسئله. این که الان به این به اصطلاح مهمی مطرح شده، مسئله فکر کنم موزاییکی است در یه تصویر بسیار بزرگتری و اون جنگی است که در راه هست. چون در حقیقت اگر واقعا اسرائیل به ایران حمله بکنه و برخلاف اون چیزی که تصور میکنن فرماندهان سپاه و بسیاری از جهان هم امیدوار هست که محدود باشه، محدود نباشه و به هر حال سپاه پاسداران و قدرتمداران در ایران تصمیم و عکس العمل بگیرن، همه میدونن که این سه جزیره یک اهمیت استراتژیک خواهد داشت، از اینجا خواهد بود که و اینو بارها روزنامه کیهان چندین سرمقاله در چند روز اخیر در این زمینه نوشته که ما باید تنگه هرمز رو ببندیم، ما باید از اونجا به منافع آمریکا حمله کنیم و قص الهازا. و چون اطراف این جزیره جزایر، این سه جزایر تنها جایی است در خلیج فارس که آبها عمیق‌تر از جاهای دیگه خلیج فارس هستند و کشتی‌ها و تانکرهای نفتی مجبور هستن از اینجا رد بشن، از این نظر اقتصادی هم اهمیت بسیار بزرگ بالایی داره و همین بقیده من این که اروپا بعد از 50 سال برای اولین بار این مسئله رو مطرح میکنه و اون چیزی رو که چهارشنبه گذشته نوشته و از ایران میخواهد که به اشغال این جزایر پایان بده، یک دلیلش هم تنها به خاطر حفظ منافع اقتصادی و نفت و گاز از خلیج فارس نیست، بلکه اینکه میدوند که ممکن است در برخوردی که در آینده انجام خواهد گرفت، این جزایر مسئله تعیین کننده‌ای در جریان جنگ آینده باشه و این خیلی خیلی خطرناک است. در 30-40 ثانیه اگر بگید برای ایران بهتر نمی بود تا همین الان اگر از طریق حقوقی این موضوع رو دنبال میکرد که یک بار برای همیشه مسئله حل و فصل بشه؟ باید این کار رو میکرد. به جای این اعتراضات باید به دادگاه‌های بین‌المللی مراجعه میکرد، به اندازه کافی اسناد وجود داشت، به اندازه کافی پشتیبانی حقوقی بین‌المللی برای این کار وجود داشت، ولی متاسفانه به شعار دادن و رجز خواندن اکتفا کردن و از نظر دیپلماسی هم نه مذاکرات آقای پزشکیان چندان اثری دارد، نه حرفهای آقای عراقچی چندان حرفی داره، چون از نظر دیپلماسی اینها هم خیلی ضعیف هستند. فراموش نکنید
کشورهای حوزه خلیج فارس بسیار بسیار دیپلمات‌های ورزیده‌ای دارن، اغلب به زبان‌های متفاوت خارجی مسلط هستن به کاف ایرانیان و بنابراین ایران در این مذاکرات بازنده است. فقط میتونه با حقوقدانان مجرب به مراجع حقوقی جهانی مراجعه. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.